Hello guys, welcome to another video channel. بنیتا بچه بودم با نقاشی با دست. خواستم با من کانال میدن تا من باشون کلی ویدیوی جدیدشون بدم. با من همراه باشید. حالا دستمون رو نارنجی میکنیم، بعد میدنیم به صفحه و با انگشت دستمون اینجوری میکنیم. این مرغ قشنگ ما با بچه هاش میشه به اول دستتون رو رنگی میکنیم به کمک ماماناتون، بعد اینو میداریم اینجا ایشونه. حالا یکی دستمون رو رنگی میکنیم و میداریم. حالا میخواییم با ماچی چنگاهی رو بکشیم. قشنگ ما به انگلیسی میشه کراب. با من همراه باشید تا بهتون با پامتون چه نقاشی کنیم. لایک و سابسکرایب فراموش نکنید. با من همراه باشید. من قشنگ ما بگیریم چه پنجیمه برنامه با ما هم بود باشید.